سلام به شما همراهان کانال چتر سفید. خوشحال میشم برای حمایت از ما کانال ما رو سابسکرایب کنید و لایک و کامنت لطفاً یادتون نره. با ما همراه باشید. بیاندیشید و ثروتمند شوید. نویسنده ناپلئون هیل. قسمت 12. توماس ادیسون قبل از اینکه لامپ الکتریکی رشته‌ای را کامل کند 10,000 بار شکست خورد. یعنی قبل از اینکه تلاش‌هایش به موفقیت ختم شوند 10,000 بار با شکست موقتی مواجه شد. شکست موقتی فقط باید به یک معنا باشد: اطلاع حتمی از اینکه اشتباهی در طرحتان وجود دارد. میلیون‌ها انسان زندگیشان را در فقر و بدبختی می‌گذرانند چون برنامه درستی ندارند که با آن ثروتی اندوخته کنند. هنری فورد نه به خاطر ذهن برترش، بلکه چون طرحی را اتخاذ و دنبال کرد که درست بودنش ثابت شد، توانست ثروتی اندوخته کند. هزاران انسان را می‌توان نشان داد که هر یک آموزش و تحصیلات بهتری از فورد دارند، اما هر کدام از آنها در فقر زندگی می کنند چون برنامه درستی برای ذخیره پول ندارند. پیشرفت و موفقیت شما بزرگتر از طرح‌های درستتان نیست. ممکن است این یک جمله بدیهی و معنادار به نظر برسد، اما درست است. ساموئل اینسول ثروتی بالغ بر 100 میلیون دلار را از دست داد. ثروت اینسول بر اساس طرح‌های اندوخته شد که درست بودند. بحران تجاری آقای اینسول را وادار کرد تا طرح‌هایش را تغییر دهد و این تغییر موجب شکست موقتی او شد، چون طرح‌های جدیدش درست نبود. اکنون آقای اینسول مرد مسن نیست و ممکن است شکست دائمی را به جای شکست موقتی بپذیرد. اما اگر تجربهش در نهایت شکست دائمی او را نشان دهد، به این دلیل خواهد بود که او برای بازسازی طرح‌هایش پشت کار نداشته است. هیچ بشری تا به حال مجبور نشده است مگر اینکه خودش در ذهنش تسلیم شود. این حقیقت بارها تکرار خواهد شد، زیرا بسیار آسان است که انسان با اولین نشانه شکست کاملا مغلوب شود. وقتی اولین بار جیمز جی هیل تلاش کرد تا سرمایه لازم برای ساخت یک راه آهن از شرق به غرب را تأمین کند، با شکست موقتی مواجه شد. اما با طرح‌های جدیدش شکستش را به پیروزی تبدیل کرد. هنری فورد نه تنها در شروع کار اتومبیلش، بلکه بعد از آن که کمی پیشرفت کرده بود، با شکست موقتی مواجه شد. او طرح‌های جدیدی ساخت و به پیروزی مالیش ادامه داد. ما افرادی را می‌بینیم که ثروت‌های کلانی اندوختند، اما اغلب فقط پیروزی‌هایشان را تأیید می‌کنیم و شکست‌های موقتی را نادیده می‌گیریم. شکست‌هایی که باید قبل از رسیدن به هدف بر آنها غلبه کنند. هیچ کدام از پیروان این فلسفه نمی‌توانند به طور معقول و منطقی انتظار داشته باشند ثروتی را بدون تجربه یا شکست موقتی اندوخته کنند. وقتی شکست می آید، آن را نشانه ای بدانید که طرح‌های شما درست نیستند. آن طرح‌ها را بازسازی کنید و یک بار دیگر به سمت هدفی پیش بروید که به آن علاقه دارید. اگر قبل از اینکه به هدفتان دست یابید دست از آن بکشید، ضعیف النفس هستید. یک فرد ضعیف النفس هرگز برنده نمی شود و یک فرد برنده هرگز تسلیم نمی شود. این جمله را بردارید، با حروف درشت روی یک تکه کاغذ بنویسید و در جایی قرار دهید که هر شب قبل از خواب و هر صبح قبل از رفتن به سر کار ببینید. وقتی قصد دارید اعضای گروه مغز متفکرتان را انتخاب کنید، سعی کنید کسانی را انتخاب کنید که شکست را جدی نمی گیرند. بعضی افراد نادان معتقدند فقط پول می تواند پول بیاورد. این درست نیست. میل شدید تبدیل شده به معادل پولی آن با استفاده از اصول مطرح شده در اینجا عاملی است که به واسطه آن پول ساخته می شود. خود پول چیزی به جز ماده ساکن و بیجان نیست. نمی تواند حرکت، فکر یا صحبت کند. اما وقتی کسی که میل شدیدی به آن دارد آن را صدا می زند، می تواند بشنود. برنامه ریزی فروش خدمات.
بقیه این فصل به شرح راه‌ها و ابزار فروش خدمات شخصی پرداخته است. اطلاعاتی که در اینجا به آنها پرداخته می شود، کمک عملی به هر فردی خواهد بود که هر نوعی از خدمات شخصی را به بازار عرضه می کند. اما فایده گرانبهایی برای کسانی خواهد داشت که آرزوی رهبری در مشاغل منتخبشان را دارند. برای موفقیت در هر مسئولیت طراحی شده برای ثروت‌اندوزی، برنامه‌ریزی هوشمندانه لازم است. در اینجا دستورات مفصلی به کسانی خواهیم داد که باید با فروش خدمات شخصی شروع به اندوختن ثروتشان کنند. آگاهی از اینکه در عمل تمام ثروت‌های کلان به شکل اجرت یا پرداخت برای خدمات شخصی یا از فروش افکار و ایده‌ها شروع شدند، دلگرم کننده است. فردی که مالک دارایی نیست، به جز ایده‌ها و خدمات شخصیش چه چیز دیگری باید در ازای کسب ثروت پرداخت کند؟ به طور کلی دو گونه آدم در دنیا وجود دارد. یک نوع رهبران و دیگران پیروان نامیده می شوند. در ابتدا تصمیم بگیرید که قصد دارید در حرفه منتخبتان رهبر باشید یا پیرو باقی بمانید. اختلاف اجرت آنها خیلی زیاد است. پیرو نمی تواند به طور معقول انتظار اجرتی داشته باشد که حق رهبر است. اگرچه پیروان زیادی به اشتباه انتظار چنین اجرتی دارند. پیرو بودن آر نیست. از طرف دیگر پیرو ماندن مایه افتخار نیست. بیشتر رهبران بزرگ از پیرو بودن شروع کردند. آنها رهبران برجسته‌ای شدند چون پیروان باهوشی بودند. به استثنای چندین نمونه. کسی که نمیتواند با هوش و ذکاوت از یک رهبر پیروی کند، رهبر کارآمدی هم نمیتواند شود. کسی که بتواند به مؤثرترین شیوه از یک رهبر پیروی کند، معمولاً کسی است که با بیشترین سرعت هم در رهبری پیشرفت میکند. یک پیرو باهوش مزایای زیادی دارد که از جمله آنها فرصت فراگیری و کسب علم و دانش از رهبرش است. ویژگی‌های مهم یک رهبر. 1. شجاعت محکم و راسخ. بر اساس شناخت خود و حرفه شخص، هیچ پیروی مایل نیست زیر سلطه رهبری باشد که اعتماد به نفس و شجاعت ندارد. و هیچ پیرو باهوشی مدت طولانی زیر سلطه چنین رهبری نخواهد ماند. 2. خودداری. فردی که نتواند خودش را کنترل کند، هرگز نمیتواند دیگران را کنترل کند. خودداری نشانه قدرت داشتن برای پیروان رهبر است که این قدرت را با هوش بیشتری تقلید خواهند کرد. 3. حس عدالت قوی. بدون حس انصاف و عدالت هیچ رهبری نمیتواند دستور دهد و احترام پیروانش را نگه دارد. 4. قطعیت تصمیم. فردی که در تصمیماتش مردد و متزلزل است، نشان می دهد به خودش اطمینان ندارد. او نمی تواند دیگران را با موفقیت رهبری کند. 5. طرح‌های مشخص. رهبر موفق باید کارش را برنامه ریزی کند و روی برنامه‌اش کار کند. رهبری که با حدس و گمان بدون طرح‌های عملی و مشخص پیش می رود، با کشتی بدون سکان مقایسه می شود. او دیر یا زود به صخره ها برخورد خواهد کرد. 6. عادت انجام کار بیشتر از دست مزد. یکی از تاوانهایی که یک رهبر باید بدهد این است که نسبت به دستوراتی که به پیروانش می دهد، باید کار بیشتری انجام دهد. 7. شخصیتی خوشمشرب. هیچ فرد بی‌دقت و بی‌انضباطی نمی‌تواند رهبر موفقی شود. رهبری مستلزم احترام است. پیروان به رهبری که در تمام عوامل یک شخصیت خوشمشرب رتبه بالایی نمی‌گیرد، احترام نخواهند گذاشت. 8. درک و همدردی. رهبر موفق باید با پیروانش همدردی کند. به علاوه باید آنها و مشکلاتشان را درک کند. 9. تسلط بر جزئیات. یک رهبر موفق مستلزم تسلط بر جزئیات موقعیت و سمت رهبری است. 10. تمایل به قبول مسئولیت کامل.
رهبر موفق باید تمایل داشته باشد مسئولیت اشتباهات و کمبودهای پیروانش را بپذیرد. اگر سعی کند این مسئولیت را به دوش دیگری بیاندازد، رهبر نخواهد ماند. اگر یکی از پیروانش اشتباهی کند و خودش را ناکارآمد نشان دهد، رهبر باید فرض کند خودش شکست خورده است. 11. همکاری. رهبر موفق باید اصل تلاش برای همکاری را درک کند، به کار ببرد و همین کار را به پیروانش نیز تلقین کند. رهبری نیازمند قدرت و قدرت نیازمند همکاری است. دو نوع رهبری وجود دارد. اولی و تا کنون مؤثرترین آنها رهبری با رضایت و همدردی با پیروان است. دومی رهبری با اجبار و بدون رضایت و همدردی با پیروان. تاریخ پر از شواهدی است که رهبری با اجبار نمیتواند دوام بیاورد. ناپدیدی و نابودی دیکتاتورها و پادشاهان شایان توجه است و به این معناست که مردم برای مدت نامحدود از رهبر اجباری پیروی نخواهند کرد. دنیا وارد عصر جدید ارتباط بین رهبران و پیروان شده است. دنیایی که آشکارا نیازمند رهبران جدید و نوع جدید رهبری در تجارت و صنعت است. آنهایی که به مکتب قدیمی رهبری با اجبار تعلق دارند، باید به شناخت نوع جدید رهبری یا ردیف پیروان دست یابند. راه دیگر برای آنها وجود ندارد. در آینده رابطه کارفرما و کارمند یا رهبر و پیرو یکی از همکاری‌های متقابل بر اساس تقسیم منصفانه سودهای تجاری خواهد بود. در آینده کارفرما و کارمند بیشتر به شراکت شبیه خواهد بود، نه مثل گذشته باشد. ناپلئون، قیصر ویلهلم آلمان، سزار روسیه و شاه اسپانیا نمونه‌های از رهبری با اجبار بودند. رهبری آنها به پایان رسید. به راحتی می توان به الگوهای اولیه رهبران سابق در میان رهبران تجاری، مالی و کاری آمریکا اشاره کرد که برکنار شدند یا مقدر شده است که بروند. فقط رهبری که با رضایت پیروان باشد نوعی است که دوام می آورد. ممکن است بعضی افراد به طور موقت از رهبری اجباری پیروی کنند، اما با میل و رغبت این کار را نخواهند کرد. نوع جدید رهبری شامل 11 عاملی است که در این فصل توصیف شدند و همچنین عوامل دیگری هم دارد. کسی که این عوامل را مبنای رهبریش می سازد، فرصت فراوانی برای رهبر بودن در هر گام زندگی پیدا خواهد کرد. بحران اقتصادی طولانی شد چون دنیا فاقد رهبری از نوع جدید بود. در پایان بحران اقتصادی، تقاضا برای رهبرانی که کارآمد و توانا هستند و از روش‌های جدید رهبری استفاده می‌کنند، تا حد زیادی بیشتر از عرضه آن بوده است. گونه قدیمی رهبران خودشان را اصلاح خواهند کرد و با نوع جدید آن سازگار خواهند شد. اما به طور کلی دنیا برای اینکه رهبری شود، مجبور است دنبال استعداد و شایستگی جدیدی بگردد. ممکن است این ضرورت فرصتی برای شما باشد. سپاس از همراهی شما. تا ویدئوی بعدی، خدا نگهدارتون.